در آستانه دهه 2030 صحنه نبرد هوایی برای بسیاری از بازیگران منطقه‌ای و فرامنطقه‌ای بازطراحی می شود. ایران در این بستر با محدودیت‌های اقتصادی، تحریم‌های تکنولوژیک و تجارب عملیاتی گذشته‌اش مواجه است، اما همزمان توانایی انطباق و نوآوری نامتقارن را افزایش داده است. در این ویدیو رویکرد کلی ایران ترکیبی از سه لایه فکری است. اول، تلاش برای افزایش خوداتکایی و بومی سازی فناوری‌های کلیدی. دوم، اتکای فزاینده به سامانه‌های شبکه محور یا اطلاعات و عملیات. و سوم، تکیه بر تاکتیک‌های نامتقارن و مؤلفه‌های بازدارنده که از هزینه سازی برای رقیب بهره می‌برند. آموزشی رزمی وجود دارد. در حد هواپیما در سطح فناوری و ظرفیت‌های عملیاتی، ایران تا 2030 به سمت یک معماری عملیاتی متکامل حرکت می‌کند که در آن شناسایی و آگاهی موقعیتی توزیع شده، جنگ الکترونیک و ضد الکترونیک و پهپادهای متنوع، از پهپادهای سبک جمع شونده تا پهپادهای شناسایی و پهپادهای تهاجمی کوچک نقش محوری پیدا می کنند. مهمتر این که این ابزارها نه به تنهایی بلکه به عنوان اجزای یک شبکه متصل و قابل هدایت در سطح فرماندهی میانی به کار گرفته می شوند تا زمان تصمیم گیری را کوتاه کنند و امکان هماهنگی میان عرصه‌های مختلف از جمله هوایی، دریایی، زمینی و سایبری را فراهم سازند. در همین راستا ایران احتمالاً روی توانمندسازی مراکز فرماندهی توزیع شده و خودکفا سرمایه گذاری می کند تا در برابر ضربات متمرکز یا قطع لینک های ارتباطی مقاومت بیشتری داشته باشد. این رویکرد شامل تمرینات مکرر برای مقابله با اختلال‌های الکترونیکی، بازآموزی پروتکل‌های تصمیم گیری در سطوح پایین‌تر و توسعه قابلیت‌های رمزنگاری داخلی می‌شود. از منظر تاکتیکی، یک الگوی بارز به نام عمق‌گذاری بازدارنده خواهد بود. ایجاد لایه‌هایی از تهدید که از مرزها تا حوزه دوربرد دریا و فضا کشیده شده اند و هدفشان افزایش هزینه برای هر حمله هوایی یا دریایی فرامرزی است. این عمق‌گذاری با ترکیب سامانه‌های دفاع هوایی بومی شده، شبکه‌های پهپادی و ظرفیت‌های شناسایی دریایی و ماهواره‌ای، چه از طریق ماهواره‌های ملی و چه از طریق همکاری‌های غیررسمی یا تجاری دنبال می‌شود. اما تأکید می‌شود که در این ویدیو تمرکز بر افزایش هزینه و نه ارائه دستورالعمل‌های عملیاتی مشخص است. همزمان نیروی هوایی و ارکان مرتبط به احتمال زیاد تمرینات مشترک میان شاخه‌ای را افزایش می‌دهند تا هماهنگی آتش و اطلاعات میان نیروی هوایی، پدافند، نیروی دریایی و یگانهای پهپادی بهبود یابد. این به معنای طراحی سناریوهای تمرینی پیچیده و شبیه سازی‌های مبنا بر بازی‌های چند عاملی است که جریان اطلاعات و فرایند تصمیم گیری را در شرایط پرفشار می‌افزاید. در بخش جنگ الکترونیک و سایبری، ایران احتمالاً بر توسعه توانمندی‌هایی تمرکز می‌کند که بتواند هم اختلال در سامانه‌های دشمن و هم حفاظت از شبکه‌های خودش را تأمین کند. در این زمینه تاکتیک‌ها به سمت استفاده همزمان از جنس‌های الکترونیکی برای اختلال هدفمند، تکنیک‌های انحراف و پنهانسازی سیگنال و نیز عملیات اطلاعاتی جهت‌دار خواهند رفت که بیش از هر چیز بر ایجاد ابهام و تردید در تصمیم گیری طرف مقابل تمرکز دارد. افزون بر این، بهره‌گیری از اجزای تجاری و نظامی نشده مثل پهپادهای تجاری و ماهواره‌های کوچک به عنوان منابع اطلاعاتی و همچنین به عنوان ابزارهایی برای افزایش چابکی میدان نبرد تقویت می شوند. این روند می تواند به خلق یک اکوسیستم متنوع از حسگرها و تکرار کننده ها ربط داده شود که در کنار سامانه‌های سنتی تصویر جامع‌تری از فضای عملیاتی فراهم می آورد.
یکی از ویژگی‌های متمایز سناریوی 2023 افزایش نقش پهپادها و سیستم‌های نیمه خودکار در مأموریت‌های پیشنگرانه و بازدارنده است. این سامانه‌ها به طور فزاینده‌ای در نظارت طولانی مدت، کسب هدف و نمایش حضور به کار می‌روند. آنها بیشتر به عنوان ابزارهای اطلاعات محور و نه صرفاً حاملان سلاح دیده می‌شوند. علاوه بر این، از منظر آموزه‌های رزمی، ایران ممکن است به سمت توسعه نیروی هوایی توزیع شده حرکت کند که در آن قابلیت‌های اثرگذاری نه فقط در چند پایگاه بزرگ بلکه در شبکه‌ای از سایت‌های کوچکتر پراکنده شده اند تا آسیب‌پذیری در برابر حملات نقطه‌ای کاهش یابد. در حوزه عملیات مشترک با نیروی زمینی و دریایی، سناریو نشان می‌دهد که هماهنگی میان حیطه‌های مختلف بر پایه اطلاعات لحظه‌ای و اشتراک هدف توسعه می‌یابد. این امر به مفهوم افزایش همزمان حضور زیربنایی در حوزه‌های ساحلی و دریایی، استفاده از حسگرهای مستقر در خشکی برای پشتیبانی از تصمیم‌گیری هوایی و بهره برداری از تهدیدات ترکیبی است. از منظر راهبردی و دیپلمات، نبرد هوایی در 2023 دیگر صرفاً نتیجه تقابل تسلیحاتی نیست، بلکه بازتاب دهنده تعاملات سیاسی، ائتلاف‌ها و محدودیت‌های بین‌المللی است. تحریم کردن بهترین هاشو ما ساختیم و این هم یکی از نمونه‌ها. تهران احتمالاً تلاش می‌کند تا با نشان دادن توانمندی‌های بازدارنده و کنترل شده هزینه دخالت خارجی را بالا ببرد و در عین حال فضا برای جذب سرمایه‌گذاری‌های فناورانه در حوزه دفاعی و نیمه دفاعی از طریق شرکای خارجی محدود را باز نگه دارد. نکته مهم این است که هر نوآوری نظامی با پیامدهای سیاسی همراه است. نمایش قدرت باید در چارچوب محاسبه ریسک دیپلمات قرار گیرد تا از تشدید ناخواسته تنش‌ها جلوگیری شود. از منظر آموزشی و انسانی، سناریو نشان می‌دهد که نیروی انسانی آموزش دیده و انعطاف پذیر، به ویژه اپراتورهای پهپادی، تحلیلگران سیگنالی و تیم‌های جنگ الکترونیک، به عنوان سرمایه استراتژیک افزایشی شناخته می‌شوند. بنابراین، بازآموزی مستمر، شبیه‌سازی پیشرفته و فرهنگ یادگیری سریع از اولویت‌ها خواهد بود. در بعد صنعتی و اقتصادی، محدودیت‌های تأمین تجهیزات پیشرفته ایران را وادار می‌کند تا بر نوآوری‌های ارزان‌تر، جایگزین‌های مبنا بر قطعات تجاری و تولید محلی تمرکز کند. این مسیر می‌تواند به رشد زنجیره‌های تأمین داخلی و ایجاد بازارهای نوپا برای صنایع دفاعی داخلی منجر شود. ولی همزمان چالش‌های کیفیت و تداوم تولید را نیز به همراه دارد. رهیافت ایران در این سناریو به هیچ وجه مبنا بر یک حمله بزرگ و متمرکز نیست، بلکه بر فلسفه تهدید هزینه‌زا، پنهانکاری اطلاعاتی، توزیع توان و بهره برداری از فناوری‌های ارزان و شبکه‌ای تکیه دارد. پیامدهای منطقه‌ای این رویکرد شامل افزایش رقابت در حوزه پهپادی، رشد عملیات‌های سایبری و الکترونیکی متقابل و تغییر در نگرش بازیگران منطقه‌ای نسبت به مفهوم بازدارندگی و آسیب پذیری است. در پایان باید تأکید کرد که این ویدیو یک توصیف تحلیلی و فرضی از روندها و انتخاب‌های راهبردی است و هدف آن ارائه دانستنی کلی و غیر فنی درباره چگونگی تحول تعاملات هوایی، شبکه‌ای و دفاعی تا سال 2030 است. این ویدیو به جای توصیف عملیاتی، شنونده را به درک بهتر پیچیدگی‌ها، محدودیت‌ها و گزینه‌های سطح بالا دعوت می‌کند و یادآور می‌شود که هر تحول نظامی در میدان واقعی متأثر از عوامل سیاسی، اقتصادی، اخلاقی و فناورانه است. ساخت یک جنگنده بسیار کار پیچیده و اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. ایلام در حال